با اقدام پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، کتاب بیزوال شاهنامه ابوالقاسم فردوسی با تعداد زیاد از چاپ برآورده شده، تقسیمات رایگان آن بین اهالی آغاز گردید. به این مناسبت در قصر فرهنگ ناحیه عینی با جلب نمایندگان جماعت و دهات، اهل علم و معارف و فعالان همایش تنتنوی دایر گردیده، در آن نسخه های این کتاب معرفی کننده ملت کهن بنیاد تاجیک به اهل جهان، به فعالان و دیگر نفران دعوت شده تقدیم کرده شد. باید تذکر داد که این دومین اقدام انسان دوستانه، معارف پرورانه و خردمندانه سرور دولت است که بعد چاپ و دسترسی کتاب بیزوال تاجیکان اکادمیک باباجان غفاروف بین اهالی مملکت روی کار آمده است. طوری که پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ضمن سخنرانی های خود اظهار می‌دارند، باید هر یک عائله، نسل نورس و جوان و کلانسال از تاریخ ملت خود، قهرمانی‌های فرزانه آن آگاه باشند و به حس بلند وطن دوستی به کارنامه‌های نیاگان سربلند خود ارج گذارند. باعث خرسندی است که اقدام نوبتی ارزشمندی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با روحیه بلند ملی به ناحیه عینی وارد گردید. امروز به هر یک عائله تاجیک تحفه نمودنی اثر بیزوال فردوسی از سیاست معرفت پرورانه پیشوای معظم ملت است. اثر بیزوال حکیم فردوسی شاهنامه در خودشناسی ملی بلند برداشتن هویت ملی برای تربیت نسل نورس و در روحیه وطن دوستی تربیت نمودن نسل نورس خدمت خواهد کرد. ساکنان ناحیه از اقدام فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت که به هر یک خاندان تاجیک دسترس نمودن اثر بیزوال فردوسی منتداری خویش را بیان می‌نمایند. باید تذکر داد که تعداد کتاب شاهنامه در ناحیه عینی الحال برای 19900 عائله پیش بینی گردیده. مطالعه آن امکان می‌دهد که ساکنان از جسارت و کارنامه‌های قهرمانان اثر بیزوال شاهنامه آگاهی پیدا کرده، با تاریخ نیاگان شناسایی و در نهادشان افتخار و غرور از این ملت کهن بنیاد پیدا گردد. شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی به هر یک جماعت، ده، محله به طور تنتنوی به هر یک عائله دسترس کرده می شود. ساکنان ناحیه این اقدام نوبتی و انسان پرورانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را خوش پذیرفته اظهار داشتند که شاهنامه همچون سرچشمه تربیت وطن‌دوستی و میهن‌پرستی نورسان و جوانان و متحد کننده جامعه ارزش بلند دارد. سرآغاز من از نام تمامی آموزگارانی که نسبتش ابیات بزرگوار ابوالقاسم فردوسی ارزگزاری میکنم، سپاس نیک خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسانم که با تشبث نکوی خود بار دیگر ما را با این کتاب‌های مقدسی که سالهای سال در جستجویش بودیم امروز دست کردیم. امینم که بار دیگر با خواندن این شاهنامه بیزوال مردم روحی وطن پرورشان بیش از بیش میگردد. از دیار عجم بودن و تاریخ کهن بنیاد داشتن خویش را آگاهی خواهم پیدا کرد. بیهوده نفر بودن که هر آن کس که شاهنامه خوانی کند اگر زن بود قهرمانی کند. مطالعه کتاب بیزوال شاهنامه ابوالقاسم فردوسی برای تربیت اخلاقی، معنوی، جسارت و مردانگی، بلند برداشتن حس وطن دوستی، غرور ملی و افتخار از دولت و دولتداری اهل جامعه مساعدت خواهد کرد.